صبر بیادر، یک دقیقه چی میکنی؟ به نظرت گلابی خوب است یا آبی؟ گلابی. چی میگی؟ شاگردا به تو اعتماد دارم. این استاد نوه ادبیاتتان استاد محمد قدیر اولچک است. دو استاد صنف یک استاد نو آمده عاجل بیاید. شاگردا باید از این تلفن‌هایتان خاموش کنید، درست است؟ بی صدا کدمش. بی صدا نه، خاموش کنید. ده ای ساعت خود درس نداشته. دیگه چی بفهمم؟ درس خوب داشته باشین استاد. بیاب شدم. ای